کلانترین ایشو در من سوسایتی از مو غیرت است و فقدان اقدارهای اخلاقی است و حمله به اقدارهای اخلاقی است که باید مو طرف از این چیز توجه کنیم. و امام زمان این را میخواه. امام زمان علیه السلام غیرت مسلم ابن عقیل را میخواه، غیرت دینی داشت. امام زمان علیه السلام مانند میثم تمار ولی افرادها را میخواه که غیرت دینی داشت. امام زمان عمار یاسر ولی انسانها را میخواه که غیرت دینی داشت. امام زمان علیه السلام مالک اشتر ولی انسانها را میخواه که غیرت دینی داشت. امام زمان علیه السلام اصحاب امام حسین ولی انسانها را میخواه که غیرت دینی داشت. از خاطر امزی غیرت دینی اصحاب ابا عبدالله علیه السلام در منی زیارت اشرام میخوانی که السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. چرا؟ چون که اینا منیش غیرت دینی بود، زیر پرچم سایه پرچم امام زمان وقت کو اینا امو غیرت دینی خو را اشکار کرد، در سرزمین کربلا اشکار کرد. جوانهای از مو غیرت دینی علی اکبر علیه السلام را نیاز داره. جوانهای از مو غیرت دینی شاهزاده قاسم را نیاز داره. شما تو که شاهزاده قاسم بزرگوار چقدر زبردست این جوان بود. عزیزانی من سرورانی عزیز، وقتی که شب عاشور مشنه برای جوانها میخوانم این مصیبت را. مو مصیبت را هم باید از نگاه غیرت دینی باید توخ کنیم. شب مشه دمنی خیمه ها هر کدام دراز و نیاز مبتلا است، هر کدام سر به سجود است، هر کدام مناجات مونه درو، هر کدام گریه مونه در نزد پروردگار عالم خو. و ما مگم درو که پروردگار عالم گیری فرشته ها فخر محسوس مونه که این بنده های مرتوخ کو که منش غیرت دینی موجود است. دمزی زمان است عزیزان من حضرت زینب کبرا سلام الله علیها کدی بیرار خو کدی امام حسین علیه السلام درد دل مونه. از بستی که بغیرتی اهل کوفه را مینگرنه، از بستی که بغیرتی بعضی ازی ظاهر شیعان علی ابن ابی طالب را مینگرنه، ظاهر طور پر شیعه بودن، دل شید درد مایه. امام حسین علیه السلام را میفرماید خدمتشی که ای برادر عزیز، آیا فردا که روز کارزار هسته، فردا که روز گریه و روز مصیبت است، روز جنگ است، آیا امی افرادهایی که کد از مو تایم شو بوده امنا ایله خو مور نمیده، امنا از دیست از مو خو نموره، آیا مور تنها خو ایله نمیده؟ این جمله را حبیب ابن مظاهر 94 ساله شخص که منیش غیرت دینی بود این مایا من گوش مونه. مورا اصحاب را کوی مونم یک خیمه جمع مونه. مگه دختری علی که است نگران است، زینب کبرا نگران است که سبا مو امام حسین را و این خاندان اهل بیت را، خاندان عفت را، خاندان غیرت دینی را تنها خویله نمیدی، تنها خویله نمیدی. بیا بوری دوباره تجدید بیعت کنی خدمت ابا عبدالله علیه السلام. مایان دمنی خیمه امام حسین علیه السلام مگمو شنیدیم که حضرت زینب کبرا دختر علی نگران است که مو سبا تو ریله نمیدی. والله تالله که تا آخرین قطره خون خو به خاطر غیرت دینی مو امام وقت رو که ایله نمیدی. هر کدام بیعت مونه، تجدید بیعت مونه. دوباره زینب کبرا دلش تسلی مشه. دوباره امام حسین که زنا گفت تو شنید مونه، مگه تو کین سبا کاروزار هست، سبا جنگ شروع میشه، شما درسته که بیعت کردین که از تجدید بیعت کردین، لیکن ما بازم شمور میگم که اگر شما میخواین بورین دمزی تاریکی استفاده کرده بورین شما بورین شما. در امین جزانی من اولین نفری که غیرت دینی داشته او مای بال میشه، مگه 1000 مرتبه جان از ما قربان شونه، 1000 مرتبه جسم از ما ټوکره ټوکره شونه، ما تو را ایله نمیدم یا امام. او نفر علمدار حسین است، او نفر عباس است، او نفر غازی از مو است.